پریروزم توی اجتماع گفتم دیدید انگشترشو با چه احترامی لای دستمال گذاشتن، برگردوندم، حتما به خانواده تحویل دادن، اما آقای غریبتون بریدن انگشتشون. جانم یا امام رضا، وای بر ما که به دشت کربلا پیش طفلان بود روی نیزه. اگه دلتون آماده است که آماده است، با عذرخواهی اینم عرض میکنم ناله های امام رضایی بسم الله حق او را از نظر انداختن. ببین پیکر عزیز ما اومده با چه احترامی، اما آقاتون نبی عبدالله حق او را از نظر انداختن. اسبها بر پیکر او، صدات بلند شه یا حسین. وقتش هست که اون چی که با این عشقا و این سوز دلها و این دلهای کربلایی روبرو امام رضا همه بلدن، استقبال کنیم یواش یواش از عزیزمون همه با هم. ای صفای قلب زارم هرچه دارم، یک ایران بخونه دستا بالا. ای صفای همه امام رضایی ها بخونن در سیستم هرچه دارم از تو دارم امام رضا رو وصل تا قیامت رضا جان سر خاکت بر ندارم. منم خاک به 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 به. آقا سید خوش آمدید.